خبر حمله اسرائیل به ایران دوباره در اخبار داره بولد میشه میاد بالا. با همدیگه میخوایم بررسی کنیم ببینیم آیا واقعا این حمله جدیه، خطرش واقعا نزدیک و قریب الوقوع هست یا نه دوباره دارن یه بازی رسانه‌ای انجام میدن. شرایط دنیا رو بررسی میکنیم و میبینیم آیا شرایط منطقه و دنیا ما رو به این سمت هل میده که این خطر حمله جدی خواهد شد یا این حمله انجام میشه یا نه. پیشنهاد میکنم تا انتها با ما همراه باشید و اگر مایل بودید کانال رو سابسکرایب کنید. ممنونم. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. حتما شنیدید گفتن یا دارن میگن که اسرائیل احتمالاً دوباره به ایران ظرف یک ماه آینده میخواد حمله کنه. این حمله جدی هست و خبرهای زیادی داره پخش میشه. البته این اولین باری نیست که این اخبار داره پخش میشه. بارها خود من در تحلیل ها گفتم آقا این کارو نکنید، به تحلیلگرا میگفتم و آخر سر کار به جایی رسید. آش انقدر شور شد که رهبر انقلاب اومد گفت چرا هر روز صبح و شب میگید اسرائیل میخواد حمله کنه؟ چرا؟ چون یک عده برای جذب مخاطب، برای دیده شدن هر هفته میگفتن آقا هفته دیگه اسرائیل میخواد جنگ شه. از اون کارشناسی که در تلویزیون و صدا سیما بود بگیر تا کانال‌های مختلف، از خرداد که تمام شد از تیر بگیرید به این ور، هر هفته میگفتن هفته دیگه دوباره اسرائیل میخواد به ایران حمله کنه، ایران میخواد به اسرائیل حمله کنه و نهایت اوجش هم مهر ماه و شهریور بود که اینها دیگه میگفتن حتما هفته دیگه حمله میشه. حمله که نشد انداختنش 2 سال بعد، گفتن آقا نه 2 سال دیگه حمله میشه و اون موقع دیگه حتما حمله میشه. اما این بار ما میخوایم بررسی علمی داشته باشیم، یعنی به صورت تخصصی بررسی کنیم ببینیم خطر افزایش پیدا کرده یا نه. اینم بگم اون آقایونی که بابت جذب مخاطب و 1000 تا دلیل دیگه می اومدن تحلیل دروغ و تحلیل علیکی میدادن باعث میشن که نشه به صورت تخصصی مسئله رو بررسی کرد. مثال میزنم خدمتتون. بعد از اومدن ترامپ و قبلش دوره بایدن اگر یادتون باشه ما هر از گاهی میومدیم شرایط منطقه و جهان رو با هم بررسی میکردیم، میگفتیم آیا احتمال حمله به ایران چقدر بالا هست، چقدر نزدیکه، چقدر قریبه، یا اصلا حمله میشه یا نمیشه. بعد از این اتفاقاتی که افتاد بعد از جنگ اگر دقت کرده باشید دیگه اصلا این مسئله رو من گذاشتم کنار چون همش سوء استفاده میشد. امروز من کاری به اون مسائلی که بقیه میگن، اون همکاران تحلیلگر میگن من ندارم. نمیدونم اونا از چه جنبه‌ای دارن بررسی میکنن این خبر اخیر رو. من میخوام از جنبه علمیشو اون تخصصی بررسی کنیم ببینیم آیا واقعا این اتفاق میفته یا نه. چند تا نکته باید گوشه ذهنتون باشه. برای حمله مجدد اسرائیل به ایران باید چند اتفاق رخ بده. یک، ایران در شرایط غافلگیری باشه، یعنی دوباره مثل قبل غافلگیر بشیم، اما نه به صورت کاملا مشابه قبلی که با حمله ریز پرنده ها از داخل شروع کنن، فرمانده ها نزدن و ما رو غافلگیر کنن. نه اینجوری نه. غافلگیری جدید باید باشه. قبلا در تحلیل ها گفتم احتمالاً اینترنت ملی رو قطع میکنن که توی شرایط جنگی شما دسترسی به آبربانک هم نداشته باشید، حتی یه خرید ساده هم نتونید انجام بدید. این خطرش خیلی بالاست. این اگر زمانی بتونن به این درجه از فناوری و اون نفوذ برسن که بتونن شبکه اینترنت ملی رو قطع کنن، اون موقع شک نکنید که اینها به ما یه حمله خواهند کرد، حالا حداقل ضربه رو میزنن. غیر از اون غافلگیری های دیگری هم هست. یکیش ایجاد آشوب، ایجاد بحران اجتماعی، ایجاد شلوغی در خیابان‌ها، دو دسته کردن جامعه توسط سیاسیون فاسد و خرابی که سعی میکنن گزینه عبور از حاکمیت، عبور از قانون اساسی رو مطرح کنن که یه سری به قولن طرفدارم جمع کنن دور خودشون و اینها بیان نقش اپوزیسیون برانداز رو بازی کنن. یعنی اپوزیسیون عادی هم نه، اپوزیسیون داخلی برانداز رو بازی کنن و جامعه رو به سمت آشوب بکشن، حالا منتظر باشن که حمله خارجی صورت بگیره. خب این خائن‌ها کوچکترین چی بشه گفت وابستگی به وطنشون هم ندارند. این کلمه بی‌ناموسی برای اینها میشه استفاده کرد، چون کسی که به وطنش رحم نمیکنه مطمئن باشید به ناموس خودش هم رحم نمیکنه، شرایطش بیاد ناموسش هم میفروشه. و این احتمال دوم هست، یعنی غافلگیری بعد اینه که یه دفعه بحران اجتماعی راه بیفته و شما این اتفاقات رو ببینید. حالا پیش زمینه بحران اجتماعی توسط گروه‌های سیاسی مختلف ممکنه ایجاد بشه، یعنی حتما ربطی به اون برانداز و اون خائن‌های نفوذی نداره. اینو گوشه ذهنتون داشته باشید. یعنی هر کس اومد بخواد تو این زمینه بازی کنه
میشه گفت ناخواسته داره به دشمن کمک میکنه یا حتی خواسته داره کمک میکنه، اما شاید برای منافع شخصی و حزبیش باشه که خیلی ها اینجوری هستن. اما یه حلقه ای هست، همه میدونیم کیا هستن، اونها نقش نفوذی و خواهان قشنگ دارن بازی میکنن، انگار نه انگار کسی هم باشون برخورد نمیکنه. سومین احتمالی که ممکنه رخ بده درگیری مرزیه، یعنی جونورهای تروریست و تجزیه طلب از اطراف بریزن داخل ایران، مرزها رو شلوغ کنن، تمرکز حاکمیت بره، یه سری شلوغی‌ها در داخل رخ بده، مثلا خرابکاری‌های جزئی‌تر غیر از اون قطعی گسترده اینترنت، یه سری جزئی‌تر رخ بده. همه اینها زمینه این بشه که دشمن به ما حمله کنه. پس اینم احتمالش زیاده. خب حالا آیا تو این شرایط هستیم یا نه؟ ببینید دوستان، برای که این اتفاق بیفته باید چند گزینه رو گوشه ذهنتون هم داشته باشید دیگه. گزینه بین الملل و منطقه و داخل که با هم دیگه بررسی کردیم، نیاز به غافلگیر داره. اما منطقه و بین الملل چی؟ شرایط اونها آیا امروز مهیا هست برای آزمایش حمله دیگر به ایران یا نه؟ اینو باید با هم دیگه بررسی کنیم. تو اخبار میشنوید که زلنسکی داره فردا میره آمریکا، با ترامپ میخواد در اون اقامتگاه خصوصی ترامپ باشه، با همدیگه دیدار داشته باشن، در مورد آتش‌بس و طرح 30 ماده‌ای نمیدونم روسیه و بین آمریکا و روسیه بسته شده با همدیگه صحبت کنن. خب این نکته مهمیه. ببینید اسرائیل که تنهایی اصلا حریف حزب الله لبنان که نمیشه، هیچ حماس هم نمیتونه شکست بده، آخر مجبور میشه با حماس آتش‌بس امضا کنه. برای حمله به ایران قطعا نیاز داره که آمریکا پشت سرش باشه. منطقی باید باشیم دیگه، واقعیت باید ببینیم. ما زمان جنگ هم این مشکل رو داشتیم، گروه‌هایی تو ایتا بودن که یه جوری رفتار میکردن که ایران فردا اسرائیل میزنه، جمع میشه میره، یعنی کار اسرائیل تمومه. تو اخباری که به مخاطب میدادن اینو وانمود میکردن. اون سمت ماجرا هم در توییتر، در جای دیگه خبر اینجوری بود، آقا مقامات ایرانی جمع کردن، 3 تا هلیکوپتر و 4 هواپیما شدن، جمع کردن دارن میرن آمریکا یا روسیه. چرا آمریکا؟ آقا اینا همه با هم دیگه دستشون توی کاسن. روسیه چرا میرن؟ چون پوتین گفته بیاین اینجا بهتون پناه میدم. یه سری هم که تو راه ونزوئلا بودن داشتن میرفتن برگشتن. شرایط توییتر یا ایکس که امروز هست، شبکه اجتماعی ایکس، با روبیکا دقیقاً 180 درجه اختلاف داشت، یعنی جامعه یا افراط بود یا تفرید بود. توی بحث تحلیل حمله هم همینه، یعنی ما باید شرایط همه جوره به صورت واقعی ببینیم، نه اون افراط، نه اون تحلیل باشه، نه اینکه بگیم آقا دشمن حمله میکنه کار ایران تمومه، نه اینکه بگیم ایران یه سلاح عجیب و غریبی داره، هیچکی نداره، فقط ایران داره، اونم درش میاره یه بشکن میزنه و جنگ تموم میشه، دشمن شکست میخوره. اینجوری نیست. خب توی شرایط منطقه‌ای و جهانی اگر آمریکا بتونه بین روسیه و اوکراین یک آتش‌بس موقت ایجاد کنه، ببینید همش موقته، به این معناست که ترامپ داره تمرکز خودش رو یک موضوع دیگه قرار میده، حالا یا ونزوئلا هست یا ایرانه. این مهمه که ما بررسی کنیم ببینیم کدومش ممکنه باشه. به احتمال بسیار زیاد در مورد ونزوئلا است، اما یک مسئله هم هست. حملات و تاکتیک های اخیر آمریکا علیه ونزوئلا در جاهای مختلف شکست خورد. از محاصرهش بگیرید، از اون حمله نظامی گسترده که میخواستن انجام بدن بگیرید، هر کدومش شما نگاه کنید پای ایران وسطه. یعنی مقامات ایران، مستشاران ایران رفتن به ونزوئلایی ها راه حل دادن و آمریکایی‌ها اینو میدونن. حتی بحث دور زدن تخریب ها و گرفتن نفکش ها و اون جنگ نفکش هایی که داره پیش میادم، ایران یه زمینه، یک طرف ماجرا هست. چرا؟ چون آمریکا میدونه تا یه حدی میتونه فشار بیاره، بیش از یک حد ایران وارد عمل میشه، نفکش هاشو در خلیج فارس میگیره و این جنگ نفکش آمریکا نمیتونه تحمل کنه. ترامپ اصلا نمیتونه این چیزو تحمل کنه و اینجا شاید به این فکر بیفته که اگر اوضاع در داخل ایران به هم بریزه، بهتر است که ما یک حمله‌ای داشته باشیم، نه برای عوض کردن نظام، نه برای تغییر حاکمیت، بلکه برای تضعیف و تسلیم حاکمیت ایران، که یک سری چیزها رو بهش تحمیل کنیم. مثلا تو دیگه کاری به ونزوئلا نداشته باش، تو دیگه کاری به حزب الله لبنان نداشته باش. همون طرح‌هایی که حسن روحانی و تیمش جواد ظریف در مورد برجام 2 دارن صحبت میکنن. این خیلی مهمه. خب چون اگر جنگ بین روسیه و اوکراین تموم بشه، اینها ممکنه تمرکزشون رو بذارن توی ایران، خصوصا وقتی که ما میبینیم در داخل ایران یک روس‌هراسی جدید هم دوباره داره ترویج میشه با همکاری آمریکایی‌ها. تحلیلش رو کار کردیم، تحلیل قبلی است، برید ببینید حتما.
دانشگاهی در آمریکا میاد یه سری اسناد میذاره بیرون، افشا میکنه، مکالمات بین پوتین سال 2001 تا 2008 با جورج بوش، 2007 البته. اونجا پوتین یه سری حرفا زده، جورج بوش یه سری حرفا زده، اینها از هزاران صفحه صحبت و مکالمه 2 تا خط آوردن بیرون که پوتین به ایرانی ها گفته دیوانه و بقیه‌اش هم نمیگن. یعنی ما اون مطالبشو در کانال تلگرام کار کردم، برید ببینید، لینکش توی توضیحات هست. اونجا عرض کردم اول بوش میگه ایرانی ها از نظر ایدئولوژیک دیوانه هستن، پوتین میگه آره دیوانن، اما اینها آدم عادی نیستن، تحصیل کردن، سواد دارن، چیزا میگه، اونا نوشتم هست. اینو مثلا بولدش کردن، یک حجمه عظیمی روی روسیه گذاشتن. خب اول گور پدر جفتشونا، اینو من همیشه میگم، بدونید چرا این کارو دارن میکنن. چون اگر نزدیک باشه یا احتمال درگیری بخواد بالا بره، باید هر جوری که میتونن روسیه و چین رو از ایران دور کنن. و الان بحث همینه. از ابتدای پایان جنگ شما در نظر بگیرید، همون روزی که جنگ تموم شد فرداش اینها ریختن رو سر چین و روسیه. آقا اینها به ما خیانت کردن، آقا اینها به ما سلاح ندادن، درخواست‌های ما رو ندیدن، تا کار به جایی رسید پوتین شخصا اومد گفت آقا ایران از ما چیزی نخواست، یا مقامات ما، مشاوران ما یا اون مقامات نظامی اومدن گفتن ما هر چیزی که در جنگ یا بعدش از روسیه خواستیم به ما دادن. پوتین گفت آقا ما خودمون اومدیم با ایران پدافند، شبکه مشترک پدافند ببندیم، ایرانی ها قبول نکردن و کار خوبی هم کرده ایران. چرا؟ چون ما نیازی به روسیه تو بخش پدافند مستقل نداریم. ببینید پدافند کشوری باید مستقل باشه، اصلا نباید به یک کشور دیگه وابسته باشه. همون حرفایی که ما در مورد آمریکا و غرب میزنیم فردا ممکنه در مورد چین و روسیه هم رخ بده و اینها تکرار بشه تا حدی. حداقل باید پدافندت مستقل باشه. خب اینجا مهم نبود حرف پوتین که چرا نیومدن، اما جاهای دیگه ایران خرید کرده، تسلیحات گرفته، تسلیحات داده، همش انجام شده. این حملات ضد روسی، این حملات ضد شرقی چینی، حالا هر چیزی، بابت اینه که میخوان کاری کنن مردم خیالشون بابت چین و روسیه ناراحت باشه، راحت نباشه. چرا؟ فکر نکنن آقا اگر درگیری ایجاد میشه ایران پشت دستش پره، اگر طولانی هم بشه میتونه بره جواب دشمن رو بده و بعد خودش رو سریع ترمیم کنه. این تفکر باعث میشه که مردم اون ضعفی که اینها نیاز دارن رو نشون ندن، نیان وسط خیابون. و خیلی مهمه که ما این تفکر رو بشکنیم. حالا در تحلیل های دیگه، در لایف های دیگه میگم چطور با این جریان مقابله کنیم. همزمان این جریان میبینید که دارن شلوغی اجتماعی ایجاد میکنن. از یک طرف جریان در دولت دارن عمدن گرانی ایجاد میکنن، تورم ساختگی ایجاد میکنن. این که میگم در دولت، نه اون دولت حسن مسعود پزشکیان عیناً، نه، یه پشت صحنه اینها دارن. جریان سیاسی که مسعود پزشکیان ازش اومده هستن، اونها کسایی دارن که به قول خودشون دارن تندرو هستن، دارن میرن برای براندازی اقدام میکنن، استحاله میخوان بکنن نظامو. این کلمه استحاله خیلی مهمه. میگن تنها راهی که ما داریم استحاله نظامه، حریفش نمیشیم، نمیتونیم نابودش کنیم، جنگ نمیشه، سقوط نمیکنه. چیکار کنیم؟ باید کاری کنیم از درون بشه اون چیزی که ما میخوایم، بشه همون تسلیمی که مثلا قذافی انجام داد، بشار اسد مجبور شد انجام بده و بعدش دیگه حالا دشمنای خارجی میدونن چیکار کنن، پرچم ایران رو به قول خودشون جمع کنن که در خواب ببینن چنین چیزی. خب اینو ما جزئیات بررسی میکنیم که چه کارهایی باید کنیم این اتفاق نیفته. حالا آیا واقعا شرایط برای جنگ و حمله و درگیری با ایران نزدیک؟ عرض کردم اگر آتشبس روسیه و اوکراین درست انجام بشه و اینها یک آتشبس موقت داشته باشن، دلیل موقت بودن اینه که اینها دشمن موجودیتی همن، باید یکیشون بره کنار که نرفتن. مطمئن باشید به زودی حتی اگر آتشبس انجام بشه که بعیده، خیلی احتمالش کمه، مگر اینکه ترامپ کار خیلی واجبی داشته باشه، یعنی مجبور باشه کاملا اوکراین رو رها کنه برای یک مدت 6 ماهه یا 1 ساله، بره به سمت این آتشبس. امتیازات خیلی ویژه‌ای هم بعد به روسیه بدن که اگر این اتفاق بیفته ما با هم دیگه در موردش صحبت میکنیم. اگر اون آتشبس رخ بده، بعدش اینها احتمال داره بیان به سمت 2 کانون بحران، یه دونه ونزوئلا، یه دونه هم ایران و اسرائیل. چه چیزی باعث میشه که آمریکا از ونزوئلا بیاد سمت ایران و درگیری ایران با اسرائیل؟ آشوب داخلی، گرانی، نارضایتی مردم. فیلم هایی که از مقامات نظامی داره پخش میشه
از کسایی که حالا تو بدنه نظام هستن، تو بدنه ارتش یا سپاه هستن، اینها برانداز هم نیستن. بنده خدا میگن آقا این حقوقی که داری شما به ما میدی تا 15 هم نمیرسه، تا 10 هم نمیرسه. بعضیاشون که قسط دارن اجاره خونه میگن تا 5 هم نمیرسه. خب من با چه حقوقی میتونم زن بچه‌مو ول کنم برم مثلا به جنگم یا کارهای دیگه انجام بدم؟ حقم دارن. خب ببینید هر جای دنیا جنگ بشه و اون کشور پیروز از اون جنگ بیاد بیرون، قابل قبول باشه نتیجهش، مردمش رو سر نظامیاش گل میذارن. تو این دولت اومده بودجه رو کم کرده و چیزای عجیب غریب داره نشون میده. این پالس دیگه به دشمن دیگه. شما وقتی میای مخالفان سیاسی ایدئولوژیک حاکمیت میای بهش سمت دولتی میدی، این یعنی چی؟ یعنی به دشمن میگه آقا من آمادم، تو بیا وسط، من سعی میکنم هر جوری بتونم داخل به هم بریزم. فائزه هاشمی میاد کاپشن آمریکایی میپوشه، تریپ نمیدونم مجاهد میگیره. این از اولم قیافه شبیه مجاهدین بود و من کاپشن آمریکایی دارم، من نمیدونم کاپشن جنگی پوشیدم، میام تو خیابون. اونور میبینید که بازیگرتون رو هم داریم یه داستان‌های تخیلی از زندان ایرانی ها تعریف میکنه. کاش زندان حاکمیت ایران این عرضه رو داشت که سرتون رو به سقف بکوبید که دروغ نگید. هم تو همون امثالتو نمیخوام اسم بیارم، گوشه مخاطبای من حیفه که اسم کثیف شما رو بشنون. می اومدید میرفتید زندان، می اومدید بیرون، پول جمع میکردید و برای خودتون. همین خانم بازیگر بیماره، پوستش چروک شده بابت پولهایی که قبلا خورده تو گلوش گیر کرده، به بهانه حمایت از زلزله زدگان، به بهانه حمایت از مردم مظلوم نمیدونم زندانی، به بهانه حمایت از سیستان بلوچستان، داروهای خاص، همه اینها مطرح بود دیگه. این زده تو گلوش گیر کرده، الان پوستش چروک، 1 سال نمیتونست از خونه بیاد بیرون. نه اینکه فکر کنید این به خاطر فشار حاکمیت مخفی شده، نه بابا، چند وقت اونجا بود، آزارش کردن، هتل بود واسش. و دروغ هایی که میگه نشون دهنده اینه که اصلا اون اتفاق خاصی نیافتاده، هیچ چیزی نداره. ببینید طرف کارشناس BBC هست، کارشناس VOA بوده قبلا، از شکنجه های زمان شاه ساواک داره صحبت میکنه. چرا؟ چون این شکنجه ها انجام شده، یه چیز واقعی بوده و حالا خودش هم بالفرض روش انجام نشده، 4 جا واقعی بوده. این داستان جور در میاد. این میاد میگه آقا من تو یک انفرادی بودم، قبل از من 3 نفر دیگه تو انفرادی بودن، یعنی ما هم میشیم 4 نفر. خب چه انفرادی که تو 4 تا آدم توش جا شدین؟ ببینید اینها دیگه سوتیایی که میده، خیلی از این سوتیا بوده تو اون فیلمش، اما میبینید یک پوشش رسانه‌ای سنگین روی آدم گذاشتن. ترانه علی دوستی 1 میلیون بازدید داشته، مطمئن باشید 500,000 تاش 600,000 تاش فیکه، یعنی بازدیدهای داخل ایرانی نبوده، خارج از ایران بابت ایرانی ها نبوده. اینو گندش کردن که بگن این آقا، این خانوم در اجتماع ایرانی ها بازخورد داره. کی این کار داره میکنه؟ همون جریان نفوذ یهودیت در داخل ایران که سعی میکنه زمینه حمله اسرائیل و همزمان موازی با نتانیاهو در داخل هم آماده کنه و حاکمیت ایران باید بره اینو جمع کنه، یک بار برای همیشه جمع بشه بره. این جریان مخفی که در محیط زیست ها بوده، جاسوساش در بدنه سپاه جاهایی بوده، در بخش اطلاعات بوده، در ابتدای انقلاب نفوذ گسترده‌ای داشتن، در بازارها هست، همه جا بود، از قدیم هم بوده. نه فقط ایران ها، همه کشورها، هر کشوری که سرش به تنش بیارزه اینها رفتن اونجا نفوذ کردن برای اینکه جمعیتشون کمه، اینجوری میخوان بقاشون رو تضمین کنن. حالا بحثش خیلی طولانی. این جریان هم میخواد داخل و هم بزنه. خب ماها، یعنی ما ایرانی ها، باید کاری کنیم که این اتفاق نیفته. ببینید اگر بخوایم مستقیم منتظر بمونیم حاکمیت کاری کنه، خود حاکمیت درگیر تنش 2 جریان خاصه و هر روز این تنش داره سنگین تر میشه. چرا تصفیه حساب انجام نمیشه من نمیدونم، یعنی حدسایی میزنم اما نمیشه گفت. حالا باید ببینیم چرا. ولی خود مردم میتونن کاری کنن که اصلا این اتفاق نیفته، یعنی داخل شلوغ نشه و اون حمله‌ای که قرار اینها انجام بدن، و اگر حمله اولی شما بگیرید حمله سبک، اینو میگن حمله سنگینی. خب قطعا چند هزار شهید میخوان رو دست ایرانی ها بذارن. چرا؟ چون عقده شده واسه شون. حمله‌ای که ایران به اسرائیل انجام داد، اون جوابی که داد، برای اینها عقده شده. باید بیان شهدا رو ببرن بالا که نتانیاهو بگه من پیروز این جنگ هستم. نشه مثل جنگ قبلی که آبروش بره و بگن آقا تو 12 روز نتونستی جلوی ایران دووم بیاری. روز 12 هم که هیچ، از روز 6 به 7 به بعد التماس میکردی به آمریکا که بیا آتش بس به ما، بین ما آتش بس برقرار کن که جنگ تموم بشه. موشک‌های ایرانی خلاف اون دیدگاه قبلی ما هست،
چون اینها میگفتن موشک‌های ایرانی طبق برآورد و شناخت که از فرمانده‌های ما داشتن فقط میان مکان نظامی میزنن. اومدن فرمانده‌های رده بالا رو شهید کردن. حالا من نمیدونم اگر اونها هم بودن این پاسخ داده میشد یا نه، واقعا نمیدونم، فکرم نمی‌کنم. دوباره میرفتن پادگانا رو میزنن. اما فرمانده‌های جدید که اومدن دستشون درد نکنه، جوری اینجا رو دشمن رو شوق زدن که هنوز نتانیاهو میخواد جایی بشینه، ما تحتش میسوزه. این یک واقعیته. خب این دلیل ممکنه این دوباره بخواد حمله کنه. بحث دادگاه جدی، نتونسته عفوشو بگیره. این دنبال این بود که ترامپ فشار بیاره به رئیس جمهور اسرائیل عفو بگیره، این نتونست. این عفوی هم که میخواد بگیره، نه که رئیس جمهور اسرائیل بهش نمیده، اون تندروهایی که پشت جریان اسرائیل هستن اینها به نتانیاهو قبلا هشدار دادن، یا تو باید بیای طبق پیشگویی ها منطقه اطراف فلسطین اشغالی، لبنان، سوریه، مناطقی مثل اردن رو بگیری تحویل اسرائیل بدی که نجات پیدا کنی، یا ما خودمون سرت میکنیم زیر آب. اینو بهش قبلا هشدارش رو دادن، گفتن یا تو اون مسیح هستی که قبل از مسیح اصلی میاد و این مناطق رو به ما میده، یا نیستی. اگه نیستی باید حذف بشی، وقتمون رو تلف کردی، یکی باید بیاد از تو افراطی تر، چون این افراطی ترین دولت اسرائیل بوده. اینها رو کنار هم بذارید، بحران سوریه رو کنار هم بذارید، این پارس میتونه فرستاده بشه که آقا تا یک ماه آینده اینها برنامه برای ایران دارن. چرا؟ اون جنگ سردی که در اروپا قرار بود اجرا بشه، بهتون عرض کردم در تحلیل های قبلی که اردوغان میخواد بیاد ایران و اگر بیاد باعث میشه که تنش بین روسیه و اوکراین کاهش پیدا کنه، ترک استریم زده نشه، بتونه از آمریکا باج بگیره، بتونه با ورق ایران بازی‌های سنگینی انجام بده. نباید بیاد ایران. اگر بیاد ایران دقیقاً در راستای همین حمله‌ای که اسرائیل میخواد و حرفشو میزنه داره سفرشو انجام میده. این صحبتی که ما میکنیم یا من میکنم، من کاری به بقیه ندارم، از صحبت 4 تا کانال تلگرامی نیست، از مقامات اسرائیل، صحبت‌هایی که میکنن، شبکه‌های اجتماعی، کارشناساشون، اندیشکده‌هاشون بگیرید تا جاهای دیگه، همه اونها رو وقتی بررسی میکنی میبینی یک موجی داره بلند میشه یواش یواش. اینها دارن زوم میکنن روی ایران ببینن چه خبره که بعد یه تصمیم اساسی بگیرن. شما سفر نتانیاهو به آمریکا هم دیدید دیگه، اومد بحث موشکی ایران رو بزرگش کرد و گفت ایران داره آزمایش‌های عجیب غریب انجام میده، میخواد حمله کنه، اگه ما نباشیم اروپا ضرر میشه، آمریکا ضرر میشه. چرا؟ چون این آدم اگر نتونه حمله به ایران انجام بده فاتحه‌اش خونده است، خودش هم میدونه. حالا آیا واقعا این اتفاق میفته؟ این دیگه بستگی به بازی ایران داره، بازی روسیه و اوکراین داره و عرض میکنم باز هم بازی ایران داره. چرا؟ چون یک بازی داخلی ما داریم، یک خارجی داریم. خارجی چیه؟ سفر اردوغان به تهران. این مردک نباید بیاد. در تحلیل های قبلی، 2 تا تحلیل قبلی بود، التماس میکنم میگم آقا 2 ماه دیگه اینو بیارینش، 1 ماه دیگه دعوتش کنید، این ماه دعوت نکنید این آدمو. دلیلش همینه، یکی از دلایلش همینه. بحث زنگ زور رو دارن مطرح میکنن. خب اگر بحث زنگ زور مطرح بشه یعنی راه ترامپ مشکل پیدا میکنه، طرحی که میخواد در ارمنستان و باکو اجرا کنه و این طرح اگر دچار مشکل بشه به این معنیه که ترامپ باید به ترکیه باج بده. وقتی این بحث مطرح میشه باید بیا ضعفش جای دیگه پر کنه، میاد تو حمله به ایران بررسی میکنه نقاط ضعفشو. دقت کنید، اون میخواد ارمنستان و باکو رو از چنگ ترکیه بکشی بیرون، اون منطقه کاملا غربی باشه، ترکیه بره برای تجزیه. اخیراً اعلام شده اسرائیل، قبرس و یونان با همدیگه یک اتحادی میخوان علیه ترکیه تشکیل بدن. علنا دارن میگن. حرفایی که 2 سال پیش ما میگفتیم یه عده از این آقایون به اصطلاح کارشناس میخندیدن، دقیقاً از زبان خودشون داره مطرح میشه. خب اینو باید گوشه ببینید، اینا رو باید محاسبه کنیم، نه اینکه نمیبینن ها. من رو حساب حالا بحث تحلیلگری دارم صحبت میکنم. قطعا تو ایران کارشناس ها اینها رو میفهمن، میبینن، اما اون بازی پانتورکیسم که داره برگزار میشه خیلی بده. ممکنه کار به حمله به ایران برسه. آقایون محترم، آقایونی که نمیتونید به همکار پانتورکت نه بگی، ممکنه زن و بچه خودت تو حمله بعدی کشته بشه. از ما گفتم فرماندهان شهید ما اینها هرگز فکر نمیکردن دشمن بیاد حمله کنه به خانه هاشون. چرا؟ چون میگفتن آقا جنگ هم بشه میاد برای حذف ما. نمیدونستن یا محاسبه نکرده بودن دشمن اگر به استیصال برسه دست به هر کاری میزنه. بحث 400 نفر از رهبران، سران و مقامات ایرانی بود که ترور بشه. قرار بود این اتفاق بیفته. 400 نفر مرحله اول.
چرا فکر میکنید اگر بیاین پارس آمریکایی بفرستید آقای وزیر امور خارجه بیاد جلوی دوربین بشینه بگه ترامپ اگر به ایران حمله نمیکرد احتمالاً جایزه نوبل را میبرد؟ خب یعنی تو هیچ چیزی از منطقه دنیا نمیدونی. ترامپ در زمان ریاست جمهوری خودش همین چند ماه به 5 کشور حمله کرده. اینا رو نمیبینید؟ خب این وقتی میاد این حرفو میزنه آدم شک میکنه دیگه، میگه خواب طرف بابا. بس اینه. ببینید در کل الان شرایطی که وجود داره، پیش زمینه حمله اسرائیل به ایران رو داره گرم میکنه، اما اون حمله فعلا انجام نمیشه. ایران اگر بیکار بمونه قطعا به اون سمت حرکت میکنیم، اما اگر بیکار نمونه میتونه کاری کنه بدلشو بزنه. جلوی اومدن اردوغان رو بگیرید، این سفر رو لغو کنید. من بهتون قول میدم اگر سفر اردوغان لغو بشه به تهران بیفته 2 ماه دیگه آتش بس ترکیه و اوکراین هم فاتحش خونده است تا حد 90%. ببینید درصد بسیار بالایی دارم میگم، به شرطی که تا قبل از که زلنسکی بره آمریکا آقا شما بگید اردوغان نمیاد، نه اینکه این بره صحبتشو کنه کاراشو کنه مشکلش حل کنه بعداً بخواید حل کنید و حرفشو بزنید آقا اردوغان نمیره، موقع میشه 40-50% چون بسته شده دیگه. قبل از که زلنسکی بره آمریکا بگید آقا سفر اردوغان لغو شده و خواهید دید که زلنسکی میره اونجا یک بازی غربی و اروپایی خواهد داشت تا بازی آمریکایی. اینو میبینید. من نمیخوام وقت دوستانو بگیرم، کلیت ماجرا اینه فعلا زمزمه‌های حمله که داره میشه معادلاتش داره بسته میشه. خب این به معنای حمله اصلی نیست. اصلا استرس نداشته باشید، دلهره نداشته باشید. مشکل اصلی ما در داخله. باید جریانی که در داخل دنبال ایجاد آشوب و بحران هستن رو جمع کنید، هر کسی در حد خودش. و این جریان ربطی به مردم ایران نداره، این جریان ربطی به آزادی بیان و این چیزها نداره، ربطی به آخوند و غیر آخوند نداره، روحانیت نداره. این جریان فقط به وطن فروشی و غیر وطن فروشی ربط داره. نذارید فریبتون بدن. بچهای رسانه باید اینو بیان کنن، باید بیان در کانال هاتون در مطالبی که میگی شهدای جنگ قبلی رو معرفی کنید، نذارید مردم یادشون بره. این خیلی مهمه، همتون وظیفه دارید این کار انجام بدید. از دکتر عباسیش بگیر تا اون اسم که میارم من میخوام سطح رو بهتون بگم، یعنی سطح کسی که چنین اندیشکده داره استراتژیک من هست تو این سطح بگیر تا کسی که یه کانال ساده داره و به قول خودش فقط خبر میذاره. همه وظیفه داریم این شهدا رو زنده نگه داریم. این کار میتونه کل این روند رو برعکس کنه و چیزای دیگه هست، اینو من به صورت تخصصی تو یک تحلیل خدمتتون عرض میکنم. خب بیشتر از این وقت شما عزیزان رو نمیگیرم. خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. امیدوارم که هر جا هستید حال دلتون اول خوب باشه، سلامت باشه، سالم باشین، جیبتون هم پرپول باشه. لینک های مورد نیاز در بخش توضیحات هست، حتما بخش توضیحات ببینید. یادتون نره لایک کنید و نظرم بذارید. یا علی، خداحافظ.